خب ما توی ویدیو قبل دو تا یه دونه SSH سرور داشتیم که لینوکسی بود و دو تا SSH کلاینت داشتیم که اونا هم لینوکسی بودن. توی این مرحله من میخوام یه SSH کلاینت سوم رو اندازی کنم که این کلاینت من ویندوزیه. یعنی من میخوام از توی یه ویندوز 10 اینجا دارم، این یه ویندوز 10، این یه ویندوز 10 خواهد بود که قراره براش یه پابلیک کی و پرایوت کی بسازم با استفاده از پاتی. SSH کلاینت های دیگه ای مثل سکیور CRT و بقیه هم هستن، ولی خب من باشون کار نمی کنم. من همین که روال اصلی کار رو برای شما بگم، شما با بقیه هم میتونید کار کنید. پس من میخوام توی ویندوز 10 با استفاده از پاتی کی جنریتور و پاتی لاگین کنم به یه لینوکس. پس شد کلاینت من ویندوزیه، سرور من لینوکسی. خب بریم ببینیم باید چیکار کنیم. اینجا میبینیم که این ویندوز منه که حالا این هم کلاینت من، یعنی هر دو هم توی ویژوال باکس دارن راه میشه. خب من اینجا قبل از هر چیزی یه cmd باز کنم، یه پینگ بگیرم از 108 ببینم پینگشو دارم. خب اوکی، ما ارتباط داریم با هم. و توی پاتی من اگر میذارم روی SSH و میگم میخوام وصلشم به 192.168.108، اینجا میگه یوزرنیم وارد کن، پسورد وارد کن. میبینیم که من تونستم به این سرور بکاپم لاگین کنم. این هم پیش. تو مرحله بعد من میخوام روی ویندوز پسورد لس اتنتیکیشن داشته باشم، یعنی به جای اینکه پسورد رو وارد کنم با استفاده از کلید لاگین کنم. همونجور که توی ویدیو قبل که من کلاینت و سرورم لینوکسی بود دیدیم، اینجا ما یه آتورایز کی داریم که این آتورایز کی قرار پابلیک کی کلاینت اینجا باشه. توی ویندوز من از پاتی استفاده میکنم، حالا شما از هر کلاینت دیگه استفاده میکنید. این ابزارها احتمالاً وجود داشته باشه، مثلا سکیور CRT هم وجود داره. اینجا تو پاتی یه قسمتی داره به اسم اپلیکیشن پاتی جنریتور. این اپلیکیشن رو باز میکنیم، اینجا میگیم که جنریت کن، یعنی اینجا داریم اون پابلیک کی و پرایوت کی رو میسازیم. تو این مرحله من با استفاده از پاتی جنریتور این کیپر رو دارم میسازم. تو ویدئوی قبلی که درباره دو تا کلاینت لینوکسی و ویندوزی بودن بیشتر صحبت کردم، اگر که لازمه اون رو ببینید. پس اینجا میزنم رو جنریتور. وقتی میزنیم رو جنریت، اینجا میبینیم که اینجا توضیح داده، میگه موس رو تکون بده که کلیده رو بسازه. این با استفاده از حرکت موس پابلیک کی پرایوت کی رو میسازه. من باید حتما موس رو تکون بدم. خب اینجا میبینیم که کلیده ساخته شد و من میتونم ذخیره کنم پابلیک کیمو و ذخیره کنم پرایوت کی رو. یه کارم میتونید کنید، همینجا میتونید این کلید رو کپی کنید و توی فایل تکست داشته باشید. من اسمشو میذارم پابلیک. خب این از پابلیک کیه. من اینجا نگه میدارم. حالا میام اینجا ذخیره میکنم. این پابلیک کیه، اینجا اسمشو میذارم پاب و روی دسکتاپ ذخیرش میکنم.
توقع داریم این تابع اومده اینجا. پرایوت کی رو هم ذخیره میکنم. اینم میذارم PR پرایوت کی هم اینجا ذخیره شد. این کی جنریتور رو میارم این پایین. تو این مرحله من قبل از اینکه با استفاده از این فایل، چون میتونید همین فایل یه گوشه ذخیره کنید، این ذخیره خودش هم هست، ولی من اول میام همین فایلی که خودم کپی کردم رو من فرقشون رو بهتون نشون بدم. اینا میبینید که اومده پاتی جنریتور کلید رو اینجوری ذخیره کرده که من اگر همین کلید رو بردارم کپی کنم پست کنم اینجا کار نمیکنه، باید یه تغییراتی روش بدم. من میام همین فایلی که تو مرحله ایجاد خودم از اون پاتی کپی کردم میارم اینجا، یه خط جدید ایجاد میکنم و اینو پست میکنم اینجا. اگر من اینو ذخیره کنم و یه پاتی جدید باز کنم، اینجا من میخوام باز به 192 168 56 108 لاگین کنم. اون تا اینجا توی تنظیمات SSH و Authentication باید بیام پابلیک پرایوت کی رو مشخص کنم. اینجا میام تو دسکتاپ هم این کلیدی که اینجا ذخیره کردم رو برای پاتی مشخص میکنم. حالا شما اگر کلیدتون همین یک کلید ثابت دارید میتونید اینجا تو تنظیماتتون دیفالت ستینگ رو سیو کنید که همیشه از همین کلید استفاده کنه، و یا اینکه میتونید تغییر بدید. من اینجا میزنم اوپن و یوزر رو وارد میکنم. میبینیم که بدون وارد کردن پسورد لاگین شد و من اگر باز بیام اینجا و حذف کنم کلید رو از این فایل، میبینیم که برای لاگین کردن 192 168 56 108 حتی اگر اینجا پرایوت کی رو بهش بدم میبینیم که باز ازم پسورد میخواد. خب بریم ببینیم که من اگر این کلیدی که خود ویندوز ذخیره کرده بخوام استفاده کنم باید چیکار کنم. اول اینکه حالا من که پیشنهاد میکنم همین فایل رو ذخیره کنید یه جایی که این در قرار نداشته باشین، ولی اگر میخواین از این استفاده کنید، اول اینکه یه بار بریم با هم کپی کنیم، هرچند من قبلا تست کرده بودم اینو، ولی با هم تست میکنیم. باز بریم اینجا، ما همین فایلی که خودش ذخیره کرده رو میاریم اینجا و یه خط جدید ایجاد میکنم، همینو ذخیره میکنم، تست میکنیم شاید جواب گرفتم، هرچند من قبلا جواب نگرفتم. خب اینجا یه پاتی جدید باز میکنم، پرایوت کی رو وارد میکنم و آی پی 168 56 108. ببینیم چی میشه. بعد ازم پسورد میخواد، قبول نکرد. خب من میام همون تغییراتی که خودم میدم روی این فایل. اول اینکه اینجا ببینید این من خط ها رو که پاک میکنم، این یک دونه کلید نیست، این اومده خط به خط کپی کرده، پس طبیعیه که کار نکنه. من تو مرحله اول باید بیام من قبل از این خط اول این SSH RSA الگوریتم رمزنگاری رو مشخص میکنم براش. دیگه این خطا زیادیه، اینم که زیادیه. منتها یه موضوع اینجا ما نباید چند تا خط باشه، این یه دونه کلیده. من باید میبینید دارم
همه عبارت رو آوردم توی یه خط. یعنی این دیگه چند تا خط نیست. و اگر این رو کپی کنم و بیارم توی فایلم، خب ببینیم که اینجا میگیم که و اینکه یه پاتی جدید باز کنم، دوباره باید بیام. من پیشنهاد میکنم اگر همیشه از پاتی استفاده میکنید اون کلیدتون اینجا ذخیره کنید که هر دفعه وارد نکنید و توی 168 من اینجا وارد شم، یوزر رو وارد کنم، میبینیم که بدون پسورد لاگین کردم. من سکیور CRT ندارم که تو سیستم نصب نیست و روی این ویندوز نصب نیست که بتونم تست کنم، ولی فکر میکنم سکیور CRT راحت تره و اسپیشالنت های مختلفی رو ویندوز هست. با هر کدوم کار میکنید کانسپت رو که متوجه شدین دیگه میتونید توی هر کلینت دیگه ای از این فیچری که دربارش صحبت کردیم SSL Authentication استفاده کنید. خیلی ممنون که ویدیو رو نگاه میکنید و اگر از ویدیو خوشتون اومده به بقیه معرفی کنید و لایک و سابسکرایب هم فراموش نشه.